درود بر شما خوبان. مصطفی فرازی هستم با خوانش و توضیح حکایت چهارم از باب اول گلستان سعدی در خدمت شما عزیزان خواهم بود. حکایت چهارم اشاره به این مطلب و این تفکر دارد که ذات آدمی ثابت است و قطعاً با عوض شدن شرایط و محیط زندگی تغییری در آن ایجاد نخواهد شد. چنانچه که در همین حکایت خواهیم خواند، وزیر با اصرار از پادشاه می‌خواهد که پسرک دزد را گردن نزند، چرا که معتقد بود اگر بتواند شرایط و محیط سالمتری برای پسر فراهم کند، قطعاً از انسان ناپاک تبدیل به انسان پاک سرشت خواهد شد. اما در نهایت دیدیم که پسر شب هنگام وزیر و هر دو پسرش را گردن زد و راهی جایگاه دزدان شد. بنابراین محیط نه اینکه بر خلق خوی آدمی تاثیرگذار نباشه، اما قطعاً علت اصلی نیست، بلکه علت اصلی و کامل در خلق خوی آدمی تربیت و اخلاق است. و در نهایت پیام حکایت این خواهد بود که با فاسدان نباید با دلرحمی برخورد کرد، چرا که دلسوزی در حق مفسدان و کسانی که برای جامعه ایجاد ناامنی می‌کنند در واقع خطای محض است. ترحم بر پلنگ تیز دندان، ستمکاری بود بر گوسفندان. اکنون اصل حکایت 4 رو اتفاق هم بشنویم. طایفه دزدان عرب بر سر کوهی نشسته بودند و منفذ کاروان بسته و رعیت بلدان از مکاید ایشان مرعوب و لشکر سلطان مغلوب، به حکم آن که ملاذی منی از قله کوهی گرفته بودند و ملجأ و مأوای خود ساخته. مدبران ممالک آن طرف در دفع مضرت ایشان مشاورت همی کردند که اگر این طایفه هم بر این نسق روزگاری مداومت نمایند، مقاومت ممتنع گردد. درختی که اکنون گرفته است پای، به نیروی مردی برآید ز جای. وگر همچنان روزگاری هلی، به گردونش از بیخ بر نگذری. سر چشمه شاید گرفتن به بیل، چو پر شد نشاید گذشتن به پیل. سخن بر این مقرر شد که یکی به تجسس ایشان برگماشتند و فرصت نگاه می داشتند تا وقتی که بر سر قومی رانده بودند و مقام خالی مانده، تنی چند مردان واقعه دیده جنگ آزموده را بفرستادند تا در شعب جبل پنهان شدند. شبانگاهی که دزدان باز آمدند سفر کرده و غارت آورده، سلاح هستن بگشادند و رخت و غنیمت بنهادند. نخستین دشمنی که بر سر ایشان تاختن آورد خواب بود. چندان که پاسی از شب درگذشت، قرص خورشید در سیاهی شد، یونس اندر دهان ماهی شد. مردان دلاور از کمین به در جستند و دست یکان یکان بر کتف بستند و بامدادان به درگاه ملک حاضر آوردند. همه را به کشتن اشارت فرمود. اتفاقاً در آن میان جوانی بود، میوه عنفوان شبابش نورسیده و سبزه گلستان عذارش نودمیده. یکی از وزرا پای تخت ملک را بوسه داد و روی شفاعت بر زمین نهاد و گفت: این پسر هنوز از باغ زندگانی بر نخورده و از رعیان جوانی تمتع نیافته. توقع به کرم و اخلاق خداوندی است که به بخشیدن خون او بر بنده منت نهد. ملک روی از این سخن در هم کشید و موافق رای بلندش نیامد و گفت: پرتو نیکان نگیرد هر که بنیادش بد است. تربیت نااهل را چون گردکان بر گنبد است. نسل فساد اینان منقطع کردن اولاتر است و بیخ تبار ایشان برآوردن، که آتش نشاندن و اخگر گذاشتن و افعی کشتن و بچه نگه داشتن کار خردمندان نیست. ابر اگر آب زندگی بارد،
هرگز از شاخ بید بر نخوری. با فرومایه روزگار مبر، کز نی بوریا شکر نخوری. وزیر این سخن بشنید، طوعا و کرها بپسندید و بر حسن رای ملک آفرین خواند و گفت: آنچه خداوند دام ملکه فرمود عین حقیقت است که اگر در صحبت آن بدان تربیت یافتی، طبیعت ایشان گرفتی و یکی از ایشان شدی. اما بنده امیدوار است که در صحبت صالحان تربیت پذیرد و خوی خردمندان گیرد که هنوز طفل است و سیرت بغی و عناد در نهاد او متمکن نشده. و در خبر است: کل مولود یولد علی الفطرة فابواه یهودانه و ینصرانه و یمجسانه. با بدان یار گشت همسر لوط، خاندان نبوتش گم شد. سگ اصحاب کهف روزی چند، پی نیکان گرفت و مردم شد. این بگفت و طایفه ای از ندمای ملک با وی به شفاعت یار شدند تا ملک از سر خون او درگذشت و گفت: بخشیدم اگرچه مصلحت ندیدم. دانی که چه گفت زال با رستم گرد، دشمن نتوان حقیر و بیچاره شد. دیدیم بسی که آب سرچشمه خورد، چون بیشتر آمد شتر و باغ ببرد. فی الجمله پسر را به ناز و نعمت برآوردند و استادان به تربیت او نصب کردند تا حسن خطاب و رد جواب و آداب خدمت ملوکش در آموختند و در نظر همگنان پسندیده آمد. باری وزیر از شمایل او در حضرت ملک شمه‌ای می گفت که تربیت عاقلان در او اثر کرده است و جهل قدیم از جبلت او به در برده. ملک را تبسم آمد و گفت: عاقبت گرگ زاده گرگ شود، گرچه با آدمی بزرگ شود. سالی دو برین برآمد. طایفه اوباش محلت بدو پیوستند و عقد موافقت بستند تا به وقت فرصت وزیر و هر دو پسرش را بکشت و نعمت بی قیاس برداشت و در مغاره دزدان به جای پدر بنشست و عاصی شد. ملک دست تحیر به دندان گزیدن گرفت و گفت: شمشیر نیک از آهن بد چون کند کسی، ناکس به تربیت نشود ای حکیم کس. باران که در لطافت طبعش خلاف نیست، در باغ لاله روید و در شوره بوم خس. زمین شوره سنبل بر نیارد، در او تخم و عمل ضایع مگردان. نکویی با بدان کردن چنان است که بد کردن به جای نیک مردان. طایفه دزدان عرب بر سر کوهی نشسته بودند و منفذ کاروان بسته. حکایت چهارم اینطور آغاز میشه که گروهی از دزدان که اصالتاً عرب هم بودند سر کوهی نشسته بودند و راه و گذرگاه کاروانیان رو میبستند و در واقع راهزنی میکردند. رعیت بلدان از مکاید ایشان مرعوب و لشکر سلطان مغلوب. از طرفی مردمان شهر هم از حیله‌ها و مکرهای این گروه بیمناک و هراسان بودند و لشکریان سلطان هم توان مقابله با اونها رو نداشتند و در برابرشون شکست خورده بودند. به حکم آن که ملاذی منی از قله کوهی گرفته بودند و ملجأ و مأوای خود ساخته. اینکه حالا چرا لشکریان سلطان در برابر این گروه شکست خورده بودند توضیح میده. به این دلیل که پایگاه‌های بلند و مرتفع و در واقع دست نیافتنی رو در بالای کوه در اختیار خودشون داشتن و اونجا را پناهگاه و مأوای خود ساخته بودند. مدبران ممالک آن طرف در دفع مضرت ایشان مشاورت همی کردند. فرماندهان اندیشمند کشور برای دستیابی به این دزدان گردنه و همچنین برای جلوگیری از ضرر و زیان آنها با هم مشورت کردند، شورع کردند که اگر این طایفه هم بر این نسق روزگاری مداومت نمایند، مقاومت ممتنع گردد و معتقد بودند که اگر این طایفه بخوان به همین منوال ادامه بدن، مقاومت کردن در برابر آنها قطعاً ناممکن خواهد شد. درختی
که اکنون گرفته از پای، به نیروی مردی برآید ز جای. میگه درختی که تازه سر از خاک بیرون آورده و تازه ریشه دوانده در خاک، به راحتی میشه اون از خاک بیرون کشید. اگر همچنان روزگاری هلی، به گردونش از بیخ برنگسلی. اما اگر همین درخت رو برای مدت طولانی رها بکنی، به گردونش به معنای عرابه، حتی با استفاده از نیروی عرابه و یا گاری هم نمیتونه اون از خاک بیرون بکشی. سر چشمه شاید گرفتن به بیله، چو پر شد نشاید گذشتن به پیل. سر چشمه رو شاید به معنای توانستن و نشاید به معنای نتوانستن هست. میگه سر چشمه رو میتوان با یک بیل گرفت که آب رد نشه، اما اگر آب جاری شد و حرکت کرد و تبدیل به یک رودخانه خروشان شد، حتی با استفاده از یک فیل هم نمیتونی از این رودخانه عبور کنی. سخن بر این مقرر شد که یکی به تجسس ایشان برگماشتند. بالاخره اینطور تصمیم گرفتن که یک نفر رو مأمور جمع‌آوری اطلاعات دزدان کنند و فرصت نگاه می داشتند تا وقتی که بر سر قومی رانده بودند و مقام خالی مانده و منتظر ماندند تا وقتی که برای دزدی به یک کاروان حمله کردند و پناهگاه و جایگاهشون خالی ماند، تنی چند مردان واقع دیده جنگ آزموده را بفرستادند تا در شعب جبل پنهان شدند. همین که پناهگاه و جایگاهشون خالی ماند، تعدادی از مردان جنگجو رو فرستادند تا در راهی در کوه پنهان شدند و کمین کردند. شبانگاهی که دزدان باز آمدند سفر کرده و غارت آورده، هنگام شب که دزدان از دزدی کاروان فارغ شدند و برگشتند به پناهگاهشون، سلاح از تن بگشادند و رخت و غنیمت بنهادند. لباس جنگی رو از تن باز کردند و رخت و غنیمت‌های دزدی رو کناری گذاشتند. نخستین دشمنی که بر سر ایشان تاختن آورد خواب بود. یعنی اولین دشمنشان، یعنی خواب، آنها را فرا گرفت. منظورش اینه که از شدت خستگی همگی به خواب عمیقی فرو رفتند. چندان که پاسی از شب درگذشت، همین که مقداری از شب گذشت، قرص خورشید در سیاهی شد، یونس اندر دهان ماهی شد. یعنی تاریکی شب در واقع همه جا رو فرا گرفت، سیاهی شب مطلق همه جا رو فرا گرفت. یونس، مراد از یونس اشاره به داستان حضرت یونس علیه السلام داره که از ترس آزار اذیت قوم خویش بدون اجازه پروردگار و باذن الهی قوم خویش رو ترک میکنه و راهی سفر دریا میشه که پس از 3 روز مسافرت دریایی ناگهان یک ماهی خیلی بزرگ راه عبور کشتی رو میبنده. ناخدای کشتی میگه که احتمالاً یک نفر گناهکار در میان ما هست و تا زمانی که این گناهکار رو به کام این ماهی بزرگ نندازیم، راه بر ما باز نخواهد شد. یونس علیه السلام میگه که اون گناهکار من هستم. بنابراین پس از گفتگوی بسیار بالاخره تصمیم گرفتن که یونس رو به کام ماهی انداختن. یونس علیه السلام گرفتار 3 تاریکی شد. اول تاریکی شب، دوم تاریکی قعر دریا و سوم تاریکی شکم ماهی که سرانجام پس از 40 روز به دستور پروردگار ماهی یونس رو به ساحل میندازه و یونس به درمیان قوم خویش برمیگرده. مردان دلاور از کمین به در جستند و دست یکان یکان بر کتف بستند و بامدادان به درگاه ملک حاضر آوردند. همین که بالاخره اونا خواب رفتن و شب شد، این مردان جنگجویی که کمین کرده بودن از کمینگاه بیرون اومدن و دست یکیشون رو از کتف بستن و در هنگام صبح پیش پادشاه بردن. همه را به کشتن اشارت فرمود و پادشاه دستور داد که همه را بکشند. اتفاقا در آن میان جوانی بود، میوه عنفوان شبابش نو رسیده و سبزه گلستان عذارش نو دمیده. عنفوان به معنای آغاز هر چیزی، عنفوان شباب به معنای آغاز جوانی است. میگن که اتفاقا در میان این طایفه دزد جوانی بود که تازه به دوران جوانی رسیده بود و سبزه گلستان عذارش نو دمیده و تازه داشت موهای صورتش رشد میکرد. سعدی صورت پسرک جوان رو به گلستان و موهای صورتش رو به سبزه تشبیه کرده. یکی از وزرا پای تخت ملک را بوسه داد و روی شفاعت بر زمین نهاده گفت. یکی از وزیران تخت شاهی رو بوسید
و برای پسرک جوان وساطت کرد، شفاعت خواست. گفت این پسر هنوز از باغ زندگانی بر نخورده و از ریعان جوانی تمتع نیافته. ریعان به معنای اول هر چیزی و بهتر از آن، نوبر. بنابراین ریعان جوانی به معنای دوران نوجوانی است. وزیر اینطور میگه که به پادشاه، میگه این پسر هنوز از باغ زندگانی میوه‌ای نچیده و از دوران جوانی یا نوجوانیش هنوز بهره‌ای نبرده. توقع به کرم و اخلاق خداوندی است که به بخشیدن خون او بر من منت نهد. کرم فرما و بزرگواری کن و با بخشیدن این پسر و آزاد کردنش بر بنده منت بذار. منت نهادن به معنای احسان کردن، محبت کردن، نیکویی کردن. ملک روی از این سخن در هم کشید و موافق رای بلندش نیامد. خب پادشاه سخنان وزیر رو نپسندید و ناراحت شد. گفت پرتو نیکان نگیرد هر که بنیادش بد است. تربیت نااهل را چون گردکان بر گنبد است. گردکان به معنای گردو هست. میگه همانطوری که گردو بر روی گنبد گرد باقی نمیماند و فرو میغلطد، قطعاً تربیت هم بر روی انسانهای بدزاد و بد اصل مؤثر نخواهد. سعدی علیه السلام در جای دیگر هم میفرمایند که چون بود اصل گوهری قابل، تربیت را در او اثر باشد. هیچ صیقل نکو نداند کرد، آهنی را که بد گوهر باشد. سگ به دریای 7 گانه بشوی، که چو تر شد پلیدتر باشد. خر عیسی گرش به مکه برند، چون بیاید هنوز خر باشد. نسل فساد اینان منقطع کردن اولاتر است و بیخ تبار ایشان برآوردن. نسل به معنای فرزند، نطفه. تبار به معنای دودمان، نژاد. شاه میگه که نطفه تبهکاری و فساد این طایفه دزد رو قطع کردن و خانواده و تبار و نژاد اینها رو نابود کردن سزاوارتر و شایسته تر است. چرا که آتش نشاندن و اخگر گذاشتن و افعی کشتن و بچه نگه داشتن کار خردمندان نیست. میگه چون که شما شعله آتش رو خاموش کنی اما زغال رو روشن نگه داری و مار افعی رو بکشی اما بچه‌ش رو نگه داری، قطعاً کار عاقلانه و خردمندانه ای نیست. ابر اگر آب زندگی بارد، هرگز از شاخ بید بر نخوری. شاخ بید به معنای درخت بید هست. میگه شما هرگز از درخت بید نمیتونه میوه بخوری، چرا که درخت بید هرگز میوه نمیده، حتی اگر در بهترین شرایط آب هوایی باشه و دائم آب زندگانی و یا آب حیات بر روش ببارد. با فرومایه روزگار مبر، که از نی بوریا شکر نخوری. نی بوریا در واقع گیاهی است توخالی که برای ساختن حصیر ازش استفاده میکنن. معمولا نی بوریا رو در مقابل نیشکر به کار میبرن. نی بوریا گیاهی میان تهی است، برخلاف نیشکر که گیاهی است توپر که دارای ماده شیرین و شکرین است. میگه که عمر عزیزت رو با انسانهای فرومایه و پس هدر نده. همونطوری که از نی بوریا نمیتونی شکر استخراج بکنی، بنابراین با گذراندن و سپری کردن با انسانهای فرومایه و پس هم چیزی نمیتونی به دست بیاری. وزیر این سخن بشنید، طوعاً و کرهاً بپسندید و بر حسن رای ملک آفرین خواند. میگه پادشاه، وزیر این سخنان پادشاه رو شنید، خواه ناخواه سخنان شاه رو پسندید و بر نظر شاه آفرین خواند. گفت آنچه خداوند دام ملکه فرمود عین حقیقت است که اگر در صحبت آن بدان تربیت یافتی، طبیعت ایشان گرفتی و یکی از ایشان شدی. دام ملکه به معنای پادشاهی او پاینده و بر دوام باد. میگه که اونچه که پادشاه میفرمایند عین حقیقت است، چرا که اگر این پسر در همنشینی و صحبت با این طایفه دزد میمان و قرار میگرفت، قطعاً خلق و خوی آنها را میگرفت و یکی از آنها میشد. اما بنده امیدوار است که در صحبت صالحان تربیت پذیرد و خوی خردمندان گیرد. اما بنده امیدوار هستم که در همنشینی و صحبت با انسانهای نیکسرشت و
صالح طبیعت نیک سرشتی بگیره و انسان پاک سرشتی بشود، که هنوز طفل است و سیرت بقی و عناد در نهاد او متمکن نشده. چرا که این پسر هنوز بچه است، طفل است و منش سرکشی و نافرمانی در ضمیر او متمکن و جاگیر نشده. در خبر است کل مولود یولد علی الفطره فابواه یهودانه و ینصرانه و یمجسانه. هر فرزندی با سرشتی که پذیرای خوب و بد هست زاده می شود. بنابراین این پدر مادر هستند که اون رو نصرانی یا یهودی و یا مجوس می کنند. با بدان یار گشت همسر لوط، خاندان نبوتش گم شد. سگ اصحاب کهف روزی چند، پی نیکان گرفت و مردم شد. همسر لوط با انسانهای بد گشت، خب بد شد. اما در مقابل سگ اصحاب کهف به دلیل همراهی با مردان الهی روش و رفتار آنها بر روی اون مؤثر بود و به روایتی یکی از حیوانات بهشتی شد. با ماه نشینی ماه شوی، با دیگ نشینی سیاه شوی. بنابراین تا جایی که ممکن هست از همراهی و همنشینی و مصاحبت با انسانهای بد باید پرهیز کرد. تا توانی می‌گریز از یار بد، یار بد بدتر بود از مار بد. مار بد تنها تو را بر جان زند، یار بد بر جان و بر ایمان زند. این بگفت و طایفه ای از ندمای ملک با وی به شفاعت یار شدند، تا ملک از سر خون او درگذشت و گفت بخشیدم اگرچه مصلحت ندیدم. خب بعد از که وزیر سخنانشو گفت و شفاعت کرد، تعدادی از همنشینان شاه هم با وزیر همداستان شدند و از پادشاه شفاعت خواستند. خب پادشاه هم به اجبار پذیرفت و گفت بخشیدم، حالا اگرچه من صلاح ندیدم. دانی که چه گفت زال با رستم گرد، دشمن نتوان حقیر و بیچاره شمرد. به هیچ عنوان دشمن رو نمیتوانی کوچک و خوار بشماری. دیدیم بسی که آب سرچشمه خورد، چون بیشتر آمد شتر و بار ببرد. اگرچه چرا که ما دیدیم یه آب سرچشمه که خیلی باریک هست، اگر همچنان جاری شود و تبدیل به یک رودخانه خروشان بشه، اینقدر قدرت داره که میتونه شتر به همراه بارشو ببره. در جمله پسر را به ناز و نعمت برآوردند و استادان به تربیت اون نصب کردند. خلاصه این که پسر را در ناز و نعمت بزرگ کردند، پرورش دادند و استادان نیکو و عالی را جهت تربیت و پرورش پسر به کار گرفتند تا حسن خطاب و رد جواب و آداب خدمت ملوکش در آموختند، تا اینکه بالاخره آیین نیکو سخن گفتن و شیوه گفتگو و پاسخ دادن و همچنین چگونگی خدمت به پادشاهان رو بهش آموزش دادن و در نظر همگنان پسندیده آمد و مورد قبول همگان قرار گرفت. باری وزیر از شمایل او در حضرت ملک شمه‌ای میگفت. وزیر هم اندکی از خصایل پسر در نزد پادشاه صحبت میکرد که تربیت عاقلان در او اثر کرده است و جهل قدیم از جبلت او به در برده، که بله بالاخره تربیت انسان‌های عاقل و فرزانه بر روی این پسر مؤثر بوده، اثر گذاشته و اون نادانی قدیم از نهاد و سرشت و طبیعت پسر بیرون رفته. ملک را تبسم آمد و گفت عاقبت گرگ زاده گرگ شود، گرچه با آدمی بزرگ شود. پادشاه لبخندی زد، تبسمی کرد و گفت گرگ اگر با انسان هم بزرگ بشه، بالاخره یه روزی و یه جایی اون طبیعت وحشیگری و خوی درندگیش رو نمایان خواهد کرد. سال 2 بر این برآمد. 2 سال از این ماجرا گذشت. طایفه اوباش محلت بدو پیوستند و عقد موافقت بستند تا به وقت فرصت وزیر و هر 2 پسرش را بکشت و نعمت بی قیاس برداشت و در مغاره دزدان به جای پدر بنشست و عاصی شد. گروهی از اوباش محله به صورت پنهانی با او رابطه برقرار کردند و عهد و پیمان باهاش بستند که در یک وقت مناسب وزیر و هر 2 پسر را بکشه. پسر هم همین کاری کرد، در یک وقت مناسب وزیر و هر 2 پسر را کشت و ثروت بی‌اندازه‌ای رو برداشت و راهی جایگاه دزدان شد و به جای پدر بنشست و
نافرمانی کرد. ملک دست تحیر به دندان گزیدن گرفت و گفت: شمشیر نیک از آهن بد چون کند کسی؟ ناکس به تربیت نشود ای حکیم کس. پادشاه تعجب کرد، با شنیدن این موضوع بسیار بسیار تعجب کرد و گفت که هیچ کس از آهن نامرغوب شمشیر عالی و نیک نمی‌سازه و انسان ناشایست هم با تربیت شایسته نمی‌گردد. باران که در لطافت طبعش خلاف نیست، در باغ لاله روید و در شوره بوم خس. باران خب همان بارانه و در نیکی سرشت باران هیچ شکی نیست، اما همین باران باعث میشه که در باغ لاله رشد کنه اما در شوره‌زار خار و خس. و در نهایت میفرمایند که زمین شوره سنبل بر نیارد، در او تخم و عمل ضایع مگردان. در زمین شوره‌زار به هیچ عنوان گل و لاله بیرون نمیاد. بنابراین بذرها و عملت را بیخود و بی جهت هدر نده. نیکویی با بدان کردن چنان است که بد کردن به جای نیک مردان. میگه نیکی کردن در حق انسانهای بد همانقدر بد هست که بد کردن در حق انسانهای خوب و نیک. ممنون که تماشا کردین. تا حکایت بعدی، بدرود.